در یک لحظه حساس سیاسی، سمیح المعایطه وزیر اطلاع رسانی سابق اردن برای به صدا درآوردن زنگ خطر به پا خاست و حمله همه‌جانبه را علیه بازماندگان گروه غیرقانونی اخوان المسلمین آغاز کرد. این رویارویی تنها یک نقد گذرا نبود، بلکه افشای آن چیزی بود که او آن را اجنداهای فرامرزی توصیف کرد. وی این گروه را متهم کرد که قصد دارند امنیت و ثبات پادشاهی اردن را به نفع سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران به گروگان بگیرند. او هشدار داد که هدف این است تا از دردی که در دلها برای مسجد الاقصی وجود دارد به عنوان پلی برای طرح‌های ویرانگری که در خدمت تهران است استفاده شود. در پلتفرم ایکس پست‌های المعایطه همچون تیرهای هشدار یکی پس از دیگری منتشر شد و فاش کرد که فراخوان‌های آتشین برای تظاهرات به بهانه حمایت از الاقصی چیزی جز پرده‌ای برای پنهان کردن تمایلی مأیوسانه جهت گشودن قلب عمان به روی شعارهایی در ستایش ایران نیست. تلاشی حقیرانه برای جایگزینی حاکمیت ملی با نفوذ خارجی که از طریق بازوهای تشکیلاتی محلی در بافت اردن رخنه می‌کند. المعایطه همچنین از تلاش‌های پیشین برای ایجاد شبه نظامیان و ساخت موشک در داخل عمان به نفع پروژه ایران پرده برداشت. وی از رویکرد این گروه در گمراه کردن افکار عمومی به مدت 2 سال کامل با وعده‌های پیروزی‌های توهم‌آمیز انتقاد کرد. آن وعده‌ها در نهایت تنها به واقعیت تلخی منجر شد و با نابودی غزه و از دست رفتن سرزمینش به پایان رسید تا او با یک کلمه قاطع رؤیاهای آنها را قطع کند. اردن بر شما حرام است. با تأکید بر اینکه امنیت میهن میدان قمارهای منطقه‌ای آنها یا وفاداری‌هایشان به ایران نیست.